سلام بچه‌های عزیز، دوستان و همراهان نسل بهتر. در این برنامه آموزش یک دسته گل زیبا رو داریم با استفاده از کاغذ رنگی، چسب، قیچی و بطری نوشابه. برای درست کردن گل هامون ابتدا میایم از برگه اچار دایره‌ای در میاریم به قطر تقریبی 8 سانتی متر. برای درست کردن پرچم داخل گل هامون میایم از کاغذرنگی های مختلف دایره هایی رو برش میدیم به قطر 4 سانتی متر. برای درست کردن گلدون یا همون پایه دست گلمون احتیاج داریم به یک بطری که سرش رو برش میزنیم و با استفاده از چسب دار اون رو روی یک سیدی فکسش میکنیم. بچه‌های عزیز، ما این قسمت پایینی
بطری. ببینید از قسمت سر بطری قسمت رو برش دادیم و این کاغذها رو جدا کردیم به صورت نوارنما. اینها رو هم به صورت یک درمی، یکیش رو به سمت پایین خم کردیم و یکیش رو به سمت بالا. بچه‌ها و دوستان عزیز، ما تمام این برش هامون رو گلهاش رو چسبوندیم و به این مراحل پایانی رسیدیم. اگر از این کاردستی خوشتون اومده حتما ما رو لایک کنید و در پیج نسل بهتر عضو بشید. از اینکه ما رو همراهی می‌کنید ممنونم. اگر نظر، پیشنهاد و یا انتقادی دارید حتما برامون کامنت کنید. خیلی ممنون و سپاسگزارم.